به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به کسی که از ویدیو کانال جنرال انفو خوش آمدید. ناکامی عملیات نجات، ولسوالی المار سقوط کرد. منابع محلی تایید میکند که ولسوالی المار ولایت فاریاب به دست طالبان سقوط کرده است. با گزارش سپورنیک روزنامه 8 صبح کابل به نقل از منابع محلی این ولایت میگوید که این ولسوالی پیش از چهار روز پنجشنبه به دست نیروهای وابسته به گروه‌های طالبان سقوط کرده است. عبدالمنان قاطع عضو شورای ولایتی فاریاب گفته است که این اتفاق در پی دو سال محاصره منطقه به دست طالبان رخ داده است. دو سال می شد که ولسوالی المار در محاصره طالبان قرار داشت. نیروهای امنیتی از 3 ماه به این طرف در ولسوالی المار محاصره بودند و از 20 روز به این طرف حملات طالبان بر آنها شدت یافته بود. نیروهای امنیتی تجهیزات نظامی و غذای کافی نداشتند. آقای قاطع گفته است که عملیات در روزه نیروهای امنیتی برای نجات اسیران به نتیجه بوده است. این عضو شورای ولایتی گفته که نیروهای باقی مانده در این ولسوالی کشته یا اسیر شدند، اما از تعداد آن جزئیات ارائه نکرده است. پیش از این گزارش شده بود که محمد امین پتنگ ولسوال المار به طالبان تسلیم شده است. سخنگوی پلیس فاریاب گفته که آقای پتنگ رتبه دوم سارن داشت و تنها خودش را 1 میل سلا کلاشینکو به طالبان پیوسته است. ولایت فاریاب در شمال افغانستان از ولایت‌های به شدت ناامن است و چندین ولسوالی ولایت همین اکنون در کنترل طالبان است و یا در تهدید بسیار بالا قرار دارد. کشته و زخمی شدن 46 طالب مسلح در کندهار. وزارت دفاع افغانستان از کشته و زخمی شدن 46 جنگجوی طالب در ولایت کندهار خبر داد. با گزارش سپورنیک، وزارت دفاع ملی امروز پنجشنبه 21 اوت با نشر خبرنامه گفته است که نیروهای دفاعی و امنیتی با حمایت قوای هوایی از مربوطات ولسوالی های ارغنداب، ژره و شاولیکوت ولایت کندهار ترورستان را آماج حملات هدفمند قرار دادند. در خبرنامه آمده است که در نتیجه 34 طالب مسلح کشته و 22 تن دیگر آنان زخمی شدند. وزارت دفاع ملی می گوید که در این عملیات مقدار سلاح و مهمات طالبان از بین رفته و همچنان از 16 رویدار تروریستی ناشی از انفجار ماین در ولسوالی پنجوایی کندهار جلوگیری صورت گرفته است. روند صلح افغانستان، محور گفتگوی خلیلزاد و معاون وزیر خارجه ترکیه. معاون وزیر خارجه ترکیه و نماینده ویژه امریکا برای صلح افغانستان درباره روند مذاکرات صلح این کشور در دوحه دیدار و گفتگو کردند. با گزارش سپوتنیک، سادات اونال معاون وزیر امور خارجه ترکیه و زلمه خلیلزاد نماینده ویژه امریکا برای صلح افغانستان درباره روند مذاکرات صلح این کشور در دوحه دیدار و گفتگو کردند. وزارت امور خارجه ترکیه روز چهارشنبه 10 مارچ با انتشار پیامی در توییتر اعلام کرد که در این دیدار اونال و خلیلزاد پیرامون روند صلح در افغانستان تبادل نظر کردند. پیش از این نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه امریکا گفته بود که زلمه خلیلزاد نماینده ویژه ایالات متحده برای صلح افغانستان برای ادامه مذاکرات در مورد حل و فصل روند صلح موقتا در دوحه پایتخت قطر باقی خواهد ماند. یک سالگی تحلیف دوگانه سپیدار، ارگ به توافقنامه سیاسی پابند نبود. درست 1 سال پیش در چنین روز افغانستان و جهان شاهد نادرترین مراسم تحلیف ریاست جمهوری بودند. تحلیف همزمان محمد اشرف غنی و عبدالله عبدالله به عنوان رئیس جمهور سرانجام دو طرف پس از گفتگوهای طولانی روی تشکیل حکومت توافق کردند. حالا که 1 سال از آن دو تحلیف همزمان و حدود 10 ماه از توافق سیاسی می گذرد، سپیدار می گوید که بیشتر مواد توافقنامه عملی نشده است. بدین ترتیب از میان مجموع مواد توافقنامه سیاسی، تنها سپیدار می گوید که بیشتر مواد توافقنامه عملی نشده است.
ایجاد شورای عالی مصالحه ملی، شورای دولت و کابینه، اعطای رتبه مارشالی به عبدالرشید دوستم و برخی دیگر از مواد آن عملی شده است. منابع در سپیدار میگویند که عبدالله عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی به دلیل وضعیت کنونی کشور با بعض سال در مقایسه با تقسیم قدرت اولویت داده است. با گفته آنان با آنکه سپیدار و با ویژه رئیس شورای عالی مصالحه ملی به دلیل بود اخلاقی بیشتر روی توافقنامه نمی پیچد، اما ارگ باید مواد توافقنامه را متناسب با تعهداتش عملی میکرد. آگاهان سیاسی نیز از پابند نبودن ارگ به تعهداتش در توافقنامه سخن میگویند. ارگ اما تصریح میکند که تعهداتش را عملی کرده و دستاوردهای چشمگیری داشته است. در 20 اوت سال 1398 محمد اشرف غنی و عبدالله عبدالله همزمان به عنوان رئیس جمهور سوگند وفاداری یاد کردند. این اقدام پس از اعلام نتیجه انتخابات ریاست جمهوری در 29 دلو انجام شد، زیرا کمیسیون مستقل انتخابات محمد اشرف غنی را پیروز انتخابات اعلام کرد. عبدالله عبدالله رئیس کنونی شورای عالی مصالحه ملی در آن زمان نتیجه انتخابات را شفاف نمی دانست و معتقد بود که در انتخابات ریاست جمهوری تقلب صورت گرفته است. کشمکش بر سر کرسی ریاست جمهوری سبب شد که ایالات متحده امریکا پا پیش بگذارد و نماینده ویژه وزارت امور خارجه آن کشور برای صلح افغانستان را به عنوان میانجی به کابل بفرستد. هرچند زلمه خلیزاد برای حل این مشکل تلاش زیاد کرد، اما تلاش های او نتیجه ملموس در پی نداشت. جنجال ها در ادامه شدت گرفت و سپیدار برای برخی از ولایت های شمال و شمال شرق ولی تعیین کرد. سرانجام پس از کش قوس های حامد کرزی و عبدالرب رسول سیاب به عنوان میانجیگران با پیش گذاشتن و زمینه یک توافق سیاسی را فراهم کردند. این گفتگو سرانجام در 29 ماه ثور سال گذشته به توافقنامه سیاسی میان ارگ و سپیدار منجر شد. بر اساس این توافقنامه عبدالله سمت ریاست شورای عالی مصالحه ملی را بر عهده گرفت و قرار شد روند صلح با گروه طالبان را رهبری کند. همچنان 50% در کابینه با سپیدار تعلق گرفت و افزون بر معینان تصمیم گرفته شد که ولیان نیز بر اساس توافق دو طرف تعیین شود. برگزاری انتخابات شوراهای ولایتی، شوراهای ولسوالی و شهرداری ها طرح و تعدیل قانون اساسی به منظور تغییر ساختار حکومت، اعمال اصلاحات انتخاباتی، تعدیل قانون احزاب سیاسی، تشکیل شورای عالی دولت، اعطای رتبه مارشالی به عبدالرشید دوستم، تقدیر از رهبران پیشین سال و 1000 موارد دیگر توافقنامه سیاسی بود. از اینکه تا آخری ویدیو با ما بوده جان سپاس. برای ویدیوهای بیشتر و تازه ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعد شما را به خداوند یگانه می سپارم. روزتان خوش.